درود و مهر بر شما. اگر کار الکترونیک میکنید حتما به گیره مونتاژ نیاز دارید. چجوری بسازیم؟ یه هارد دیسک قدیمی میخوایم، یه سیم مفتولی، اندازش هم بهتون نشون بدم، حدود 3 میله، یه تیکه وارنیش، یه گیره سوسماری، ابعاد این دیگه دست شماست، و یه دونه پیچ. میخوام به جای این پیچ قرار بدم. خب چطور این کار رو انجام بدیم؟ اول باید محل اتصال برای اینجا رو آماده کنیم. روکش رو خارج میکنم. مفتولی که انتخاب میکنید زیاد نازک نباشه، چون قرار ما اینو کج کنیم و تو اون حالت بمونه. حالا میخوام این پیچ رو در اینجا قرار بدم. خب پیچ رو اینجا میذارم. حالا دوباره این ناحیه رو سفت میکنم. پیچ باید بتونه حرکت کنه. حالا این پیچ رو خارج میکنم. خب بعد از اینکه سفت شد این مفتول رو میتونیم حالت بدیم. به این حالت خوبه. کمی روکش رو باید جدا کنیم، چون میخوام گیره رو در اینجا لحیم کنم. حالا باید این گیره رو در اینجا قرار بدیم. برای اینکه گیره حرکت نکنه بهتر اینجا رو لحیم کنیم. روغن لحیم زدم. خب گیره رو لحیم کردم. حالا برای اینکه وقتی قطعه اینجا میذاریم یا یک برد رو قرار میدیم این گیره سبب اتصال نشه، باید روش وارنیش بذاریم. در اینجا هم یه وارنیش میذارم. حالا وارنیش رو گرم میکنم تا سفت بشه. چون لبه های گیره تیزه بهتر ما 2 لایه وارنیش بذاریم، چون بازم امکان داره سبب اتصال بشه. خب گیره ما آماده است. میتونیم به هر حالتی که خواستیم فرم بدیم. من یکی دیگه هم آماده کردم. میخوام این ور ببندم. خب ما یه گیره آماده داریم. دقت بفرمایید به راحتی برد را نگه می‌داره. خوبیه که هارد دیسک داره اینه که شما مثلا اومدید آی سی رو جدا کردید. آی سی با جایی قرار بدید که خنک بشه. مستقیما بذارید رو هارد دیسک، رو بخش فلزیش. آی سی به راحتی خنک میشه و گم هم نمیشه. حالا میخوام این آی سی رو جدا کنم. کمی روغن لحیم یا روغن فلکس میزنم روش. من از سر هیتر 45 درجه استفاده میکنم. کار با این راحت تره. به صورت چرخشی روش حرکت میدم. گرما رو 320 درجه هست. ترجیح میدم با گرمای کمتر قطعات رو در بیارم. خب قطعه رو در آوردم. میذارمش رو هارد دیسک. این باعث میشه که قطعه سریعتر خنک بشه. حالا میخوام این آی سی رو روی این برد جدا کنم. گرما همون 320. درجه بادم رو 2.5. گرما رو بالا ببرم به سرعت در میاد. خب آی سی رو خارج کردم. ولی اینجا دقت بفرمایید. برد باد کرد. در اینجا. به اینجا دقت بفرمایید. البته این قبلا اجرا شده. در اینجا برد باد کرده. پس ما هر بردی رو نباید با هیتر داغ کنیم. این مدل از بردها غالبا نمیتونن دمای هیتر رو تحمل کنن. پس قطعاتی که روی این مدل از بردها هست باید به کمک حوویه جدا بشه.
حالا اگه من گرمای هیتر رو بالاتر می‌بردم، تمامی این مسیرهای چاپی از روی PCB بلند می‌شد. این نوع از بردها طوری طراحی شدن که ما به کمک هیتر میتونیم قطعات رو جدا کنیم. بس قبل از اینکه روی برد هیت بگیرید یا گرما بگیرید، دقت بفرمایید که آیا اون برد میتونه گرما رو تحمل کنه یا نه. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.